سرخط خبرها. اعتراض امارات به اظهارات مقام‌های ایران درباره توافقش با اسرائیل. دبیر کل شورای همکاری خلیج فارس هم تهدیدهای جمهوری اسلامی را محکوم کرد. هشدار ستاد کل نیروهای مسلح ایران: با حملات سایبری شدید به تأسیسات حیاتی مثل مداخله مسلحانه برخورد خواهد شد. اتهام تازه در مورد تشویق طالبان به کشتن نیروهای آمریکایی در افغانستان. CNN به نقل از مقام‌های اطلاعاتی آمریکا می‌گوید ایران به شبکه حقانی پاداش داده. спасибо, я сказал всё, можете кричать, уходи. و جواب دوگانه رئیس جمهوری بلاروس به معترضان: اصلاح قانون اساسی و کاهش اختیارات آری، تجدید انتخابات هرگز. سلام بر شما، خوش آمدید به این بخش خبری. وزیر مشاور در امور خارجه امارات میگوید تصمیم کشورش برای برقراری روابط با اسرائیل ربطی به ایران ندارد و این کشور دخالت در امور داخلیش را نمیپذیرد. در روزهای گذشته رئیس جمهوری ایران و بلندپایه‌ترین مقام‌های نظامی این کشور با لحنی تند تصمیم امارات را محکوم کردند و به آن کشور هشدار دادند. از آن طرف دبیر کل شورای همکاری کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس تهدیدهای ایران علیه امارات را محکوم کرد و گفته که این شورا از امنیت و حاکمیت ملی امارات دفاع می‌کند. کسرا ناجی گزارش می‌دهد. امروز در راولپندی تظاهرات طرفداران جماعت اسلامی علیه برقراری روابط دیپلماتیک امارات با اسرائیل. روز پنجشنبه امارات خبر از برقراری روابطش با اسرائیل داد. اولین کشور عربی که طی 26 سال گذشته روابطش را با اسرائیل عادی می‌کند. اقدامی که در جهان اسلام و کشورهای عربی واکنش‌های متفاوتی داشته و اینجا در پاکستان خشم و مخالفت طرفداران بزرگترین گروه اسلامی کشور. خیانتی هست به آرمان ملت فلسطین. در ایران مقام‌های کشور در روزهای گذشته برای تندتر سخن گفتن علیه این توافق و علیه امارات مسابقه گذاشتند. این رئیس جمهوری کشور: به اینها هشدار میدیم مبادا بخوان پای اسرائیل رو تو این منطقه باز کنن، اون وقت حساب دیگری خواهند داشت، اون وقت برخورد دیگری با اونها خواهد شد. حواسشون جمع باشه، تا اینجا خطای بزرگ و عمل خائنانه ای انجام دادند. همین دیروز بود که نظامیان ایران هم وارد معرکه شدند. رئیس ستاد نیروهای مسلح ایران گفت قطعا رویکرد ملت ایران به این کشور همسایه از اساس تغییر خواهد کرد و چنانچه اتفاقی در منطقه خلیج فارس بیفتد و امنیت ملی جمهوری اسلامی ایران دچار خدشه هرچند اندک شود، ما آن را از چشم کشور امارات متحده عربی می‌بینیم و تحمل نخواهیم کرد. و سپاه پاسداران هم اطلاعیه داد و نوشت خیانت آشکار امارات به آرمان مشترک امت اسلامی حاکمان این کشور را منفور و آماج نفرت و خشم مقدس جهان اسلام و جبهه حامی ملت مظلوم فلسطین قرار داده که آنها را به سرنوشت دیگر خائنین به خونهای پاک شهدای فلسطین دچار خواهد کرد. در امارات که برقراری روابط با اسرائیل قدمی لازم برای حرکت به سوی آینده تلقی شده، مقام‌های کشور انتظار حرف‌های تند مقام‌های ایران را داشتند. The region is polarized. I would have been surprised if Tehran welcomed the deal. انور قرقاش وزیر مشاور در امور خارجه امارات قبلا گفته بود که اگر ایران از این توافق حمایت می‌کرد متعجب می‌شدیم. اما امروز او اینجا در توییتر با عصبانیت نوشت تصمیم امارات تصمیم یک کشور حاکم است و متوجه ایران نیست. او نوشت ما دخالت در امور داخلی من را قبول نمی کنیم و تهدیدها را رد می کنیم. در اسرائیل نخست وزیر بنیامین نتانیاهو امروز برای تاکید بر باز شدن فرودگاه و پروازها به روی کشورهای دیگر بعد از مدتی تعطیلی به علت شیوع ویروس کرونا از فرودگاه دیدن کرد. او گفت پروازها بین دو کشور به زودی برقرار خواهد شد.
گزارش شده است رئیس جمهوری اسرائیل حالا از شیخ محمد بن زاید رهبر امارات برای سفر به اسرائیل دعوت کرده است. آغاز فصل تازه در روابط. کسری ناجی، بی بی سی. ستاد کل نیروهای مسلح ایران میگوید از این پس عملیات سایبری را که به خسارت مادی به اموال یا صدمه به افراد منجر شود، معادل توسل به زور و حتی مداخله مسلحانه تلقی میکند و با آن پاسخ میدهد. این ستاد در ادامه گفته که در چنین شرایط ایران حق دفاع از خود دارد. بنابر گزارش ها تا به حال ایران بارها هدف حمله سایبری خارجی قرار گرفته و خودش هم به انجام دادن چنین عملیاتی مخصوصا علیه آمریکا، اسرائیل و عربستان متهم شده. از مهدی طلعتی تحلیلگر مسائل امنیتی در سنگالن سوئیس پرسیدم ایران چرا الان این بیانیه رو منتشر کرده. زمانش مهم هستش، اما چیزی که هستش اینه که بقیه کشورها هم یه همچین مراحلی رو طی کردن تا به اینجا رسیدن. آمریکا از سال 2010 سرگرم فرموله کردن این بوده، مراحل زیادی رو گذرونده و دقیقاً چیزی که تو ماده چهارم بیانیه نیروهای مسلح ایران هست دقیقاً همین رو هم آمریکایی هم دارن. یعنی میگن که اگر اون دسته از حملات سایبری که نتیجه تقریبیش کشتار و یا زخمی کردن انسان‌ها و یا تأثیر جدی بر اقتصاد کشور باشه، به عنوان اعلان جنگ یا عمل جنگی مورد توجه میگیره. یعنی دقیقاً این همه. اتحادیه اروپا هم سال 2017 یه همچین پیشنویسی رو تهیه کرده. بنابراین فکر میکنم در شرایط فعلی که درگیری بین ایران از نظر سایبری، بحث نطنز، بحث‌های اختلالات دیگه که در داخل ایران بوده، به ایران این حس رو داده که بیا دنبال این باشه که از نظر قانونی هم یه پشتوانه قانونی برای تلافی داشته باشه. فکر میکنید که ممکنه تأثیر پیشگیرانه داشته باشه؟ قاعدتاً ببینید، اگر ما بررسی بکنیم حملات سایبری رو، حملات سایبری هزاران بار در روز، در ماه خدمت شما انجام میشه، کوچک و بزرگ هستش. بعضی ها شما متوجه میشیم، بعضی هاش رو هم که یک مقداری شدیدتر هستن، دولت ها به خاطر اینکه نگه دارن افکار عمومی رو و ایجاد وحشت نکنن اعلام نمی کنن. بنابراین اگر شما دشمن حیاتی، یعنی خطر جدی برای حیات یک کشور باشید، مثلا ایران و اسرائیل، ایران البته با آمریکا یک همچین حالتی رو نداره، ولی اسرائیلیا ایران رو یک خطر حیاتی میدونن برای وجود خودشون، قاعدتا یک همچین مسائلی رخ خواهد داد. و همون جوری که گستردگی نیروهای مسلح کشورها در داخل منطقه خلیج فارس یا خاورمیانه باعث نشده که تنش‌های نظامی متوقف بشه، این قضیه هم با موجب متوقف شدن حملات سایبری کشورها و تلافیشون نسبت به همدیگه قاعدتا نخواهد شد. چند خبر کوتاه. در ایران طبق آمار رسمی از دیروز 165 نفر دیگر به علت ابتلا به کرونا جان باختند. وزارت بهداشت همچنین گفته که در شبانه روز گذشته بیش از 2200 مورد جدید ابتلا به این ویروس شناسایی شده. 15 استان در وضعیت قرمز شیوع کرونا هستند. در حمله هوایی نیروهای ائتلاف به رهبری آمریکا در شمال شرق سوریه، دست کم یک سرباز سوری کشته و عده دیگر زخمی شدند. آنها در یک مقر رئیس بازرسی در منطقه قامیشلی مستقر بودند. گزارش شده که این سربازان از عبور یک کاروان نیروهای ائتلاف جلوگیری کرده بودند. نیروهای آمریکایی در شمال شرق سوریه در کنار نیروهای کرد حضور دارند. مهرابه خندان، دختر نسرین ستوده، وکیل و فعال حقوق بشر زندانی در ایران، با قرار کفالت آزاد شد. او صبح امروز در خانه اش در تهران بازداشت و به دادسرای اوین منتقل شده بود. سازمان گزارشگران بدون مرز پیشتر این اقدام را تلاش برای افزایش فشار بر خانم ستوده دانسته بود. نسرین ستوده از هفته پیش در بند زنان زندان اوین در اعتراض به آزاد نشدن زندانیان سیاسی اعتصاب قضا کرده. سازمان گزارشگران بدون مرز همچنین از احضار عده‌ای از روزنامه‌نگاران در ایران خبر داده. جزئیات بیشتر را از منصوره شجاعی، فعال و پژوهشگر جنبش زنان در لاهه هلند پرسیدم. در حدود ساعت 10 صبح به وقت ایران، 5 مأمور به خانه نسیم ستوده میان و با حکم بازداشت میخوان که مهرآور رو به دادسرای اوین ببرن. با حکم بازداشت
و خب طبیعتاً اقوام خانم ستوده و اقوام آقای خندان در همون محل هستند و بچه ها رو هیچ وقت تنها نذاشتن تو اینجور مواقع. به خانه میان همه و فکر میکنن که چه بکنن با مگر این دختر چه کرده که 5 تا مرد غریبه بخوان او رو بردارن معلوم نیست کجا ببرن. بنابراین آقای خندان و شوهرمه مهراوه تصمیم میگیرن اعتراض میکنن به مامورات و خودشون با ماشین خودشون مهراوه رو همراهی میکنن. البته ماشین ماموران دیگر هم به دنبال اینها میاد تا به دادسرا و اونجا مشخص میشه، یعنی این حکم بازداشت هم به این دلیل بوده که مهراوه وقتی که به دیدار مادرش میرفته، این بچه از کودکی پشت کابین ملاقات زندان اوین بزرگ شده و برای دیدن مادرش رفته و یکی از این بارها که چند تقریبا حدود یک سال پیش بوده بابت حجاب به مهراوه تذکر دادن و تذکر بیموردی هم بوده. طبیعتاً به دلیل بیمورد بودن تذکر مهراوه با اونها برخورد میکنه و اعتراض میکنه به نحوه برخورد زندانبانا، به نحوه پوششش، و این گویا برای او پرونده‌ای میشه و این زندانبان از او شکایت میکنه. اما این شکایت اگر مبنای شکایت شخصی داشته، جای رسیدگیش دادستان دادسرای اوین نیست. این شکایتی بوده که دادگاه عمومی میبایست دنبال میکرده، هرچند که اصلا از ابتدا این شکایت خالی از هر گونه دلیل و هر گونه منطق موجهی است. برای اینکه دختر بچه‌ای که میره دیدن مادرش، دیگه زندانبان به حجاب او چه کار داره؟ ولی به هر حال پیگیری خانواده آقای خندان، خانم سدوده، و در واقع حضور موجه و منطقی خود مهراوه خندان به عنوان یک دانشجوی برجسته هنر در دانشگاه تهران باعث میشه که قبول کنه قاضی که با قید 100 میلیون کفالت او رو موقتاً آزاد کنن تا ببینند که دادگاه تشکیل بشه و چه اتفاقی بیفته. منصوره شجاعی بود. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. دبیرکل شورای همکاری خلیج فارس سخنان شدید و لحن مقام‌های ایران علیه امارات را محکوم کرد. ستاد کل نیروهای مسلح ایران هشدار داده که با حملات سایبری شدید به زیرساخت‌های حیاتی این کشور مانند حمله مسلحانه برخورد خواهد کرد. در ادامه این برنامه، جریمه نقدی فدراسیون فوتبال ایران در پی شکایت مارک ویلموتس. شبکه خبری CNN در آمریکا گزارش داده یافته‌های اطلاعاتی پنتاگون نشان می‌دهد ایران در چند مورد به نیروهای طالبان که نیروهای آمریکایی را در افغانستان هدف گرفته و کشته‌اند جایزه نقدی داده. مقام‌های افغانستان به BBC فارسی گفتند ادعاهای مطرح شده در این گزارش را پیگیری می‌کنند. چندی پیش رسانه‌های آمریکا گزارش داده بودند که روسیه هم برای زدن نیروهای آمریکا در افغانستان جایزه گذاشته بود. روسیه البته آن گزارش را تکذیب کرد. همکارم هادی نیدی از واشنگتن با ماست. هادی، وزارت دفاع آمریکا مثل این که به پرسش تو پاسخ داده. همینطور، از پنتاگون در مورد این گزارش سراغ گرفتم، پاسخ دادن که در مورد محتوا و زمان گزارش های اطلاعاتی، ارزیابی های اطلاعاتی چیزی رو فاش نمی کنند، مراجع دیگری در این مورد باید گزارش بدن. ولی سخنگوی پنتاگون در این حال پاسخ داده که مقام های دولت آمریکا به طور علنی و غیر علنی بارها از مقام های جمهوری اسلامی ایران خواستند که از رفتار به گفته اونها پلید و تنه‌زا در سرتاسر منطقه خاورمیانه و در جهان دست بکشه. و اینطور که این سخنگوی پنتاگون به من گفته، طبق ارزیابی آمریکا، در واقع بر ارزیابی قبلی آمریکا تاکید کرده که آمریکا و ناتو و همپیمان های ائتلاف حاضر در افغانستان الان در پی صلح با طالبان هستن، ولی به گفته پنتاگون مقام های ایران در پی تمدید، در واقع ادامه دادن خشونت و خونریزی در افغانستان هستن و ادامه تنه‌زایی. به نحوی میشه گفت پنتاگون این گزارش رو و این جزئیات رو اگر درست باشه بخشی از تلاش مقام های تهران برای جلوگیری از صلح در افغانستان تلقی میکنه. اینطور که در این گزارش آمده، مقام های ایران دستگم در 6 مورد به نیروهای طالبان که سربازان آمریکایی رو هدف گرفتن و کشتن جایزه نقدی دادن، از جمله در مورد حمله ای که
آخر پاییز سال گذشته به پایگاه بزرگ آمریکا در بگرام صورت گرفت، حمله‌ای که همون زمان تلقی شد حمله پیچیده و حساب کتابدارتر از معمول حملات گروه‌های اینچنینی بوده. و اینطور که در گزارش آمده، در ماه مارس مقام‌های آمریکایی تصمیم گرفتن که در نهایت واکنش به خصوصی به این گزارش‌ها نشون ندن، چون به تعبیر اونها و به زعم اونها میتونست بر روند صلح آمریکا و طالبان تأثیر منفی بگذاره. هرچند در این گزارش آمده که ارتباط ایران با طالبان، چیزی که قبل از موارد اینچنینی هم قبلا مقام‌های آمریکایی گفته بودند، ارتباط ایران با طالبان یکی از مواردی بوده که موقع تصمیم گیری برای کشتن قاسم سلیمانی فرمانده وقت نیروی قدس سپاه پاسداران در عراق در نظر گرفته بودند. شباهت هایی بعضی میبینن در ادعایی که درباره روسیه هم مطرح شده بود، میشه یک کم بیشتر راجع به اون توضیح بدید؟ همینطوره، در هفته گذشته گزارش های دیگری در رسانه متعدد آمریکا منتشر شد در مورد اینکه روسیه برای سر نیروهای آمریکایی در افغانستان جایزه گذاشته بوده و جایزه میداده به نیروهای طالبان که نیروهای آمریکایی رو بکشند. هرچند کرملین این ادعا رو تکذیب کرد، ولی در سطح دولت آمریکا هم چندان تمایلی به اینکه این گزارش ها پروبال داده بشه در مورد نقش روسیه در افغانستان دیده نشد. حتی دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا واکنشش اغلب جوری بود که خیلی تعبیر کردم اینکه میخواد به نوعی از این موضوع گذر بکنه و بگذره. اما در مورد ایران قضیه شاید کمی متفاوت باشه، به خصوص با توجه به اینکه الان دولت آمریکا همچنان در مسیر شدت عمل و فشار بر دولت ایران هست و از جمله در شورای امنیت سازمان ملل در پی بازگرداندن تحریم‌های قبل از برجام هست. به این ترتیب شاید در روزها و ساعات آینده از مقام‌های آمریکایی بیشتر در مورد ادعاهایی که در گزارش CNN آمده هم بشنویم. متشکرم. هادی نیلی از واشنگتن. چند خبر کوتاه. یک منبع در دولت افغانستان به BBC گفته که مذاکرات بین الافغانی بین هیئتی از افغانستان و گروه طالبان ممکن است در ماه آینده میلادی آغاز شود. قرار بود این مذاکرات این هفته شروع شود، اما به علت توقف رهایی زندانیان دو طرف به تعویق افتاده. سخنگوی رئیس جمهوری افغانستان هم گفته که فرانسه و استرالیا نگرانیشان درباره آزادی شماری از زندانی‌های طالب را با کابل رسما در میان گذاشتند. جاسیندا آردن نخست وزیر نیوزیلند انتخابات پارلمانی این کشور را به علت بروز موارد جدیدی از ابتلا به کرونا یک ماه به تعویق انداخت. انتخابات قرار بود تقریبا یک ماه دیگر در 19 سپتامبر برگزار شود، ولی حالا به 17 اکتبر موکول شده. در اوکلند، بزرگترین شهر نیوزیلند، به علت شیوع مجدد کرونا محدودیت‌های قرنطینه اعمال شده. مقام‌های ایالت کالیفرنیا در آمریکا درباره طوفان آتش در نزدیکی مرز نوادا هشدار دادند. این پدیده نادر بر اثر همزمانی وقوع طوفان آتش‌سوزی‌های طبیعی در منطقه شکل گرفته. افزایش شدید دما در غرب آمریکا ده‌ها آتش‌سوزی به همراه داشته. همچنین افزایش مصرف برق خانه‌ها در پی گرمای شدید باعث قطع برق در بعضی از مناطق شده. صدها نفر از ساکنان شمال لس‌آنجلس ناچار شدند خانه‌هایشان را ترک کنند. پس از حدود 5 ماه، اولین کشتی بزرگ تفریحی دیروز با ترک شهر جنوا در ایتالیا سفرش را در آب‌های مدیترانه آغاز کرد. سفر کشتی MSC گراندیوزا 7 روزه است و این کشتی در بنادری در ایتالیا و مالت پهلو خواهد گرفت. مسئولان کشتی میگویند همه مسافران و خدمه پیش از ورود به کشتی آزمایش کرونا دادند. دیروز در ایتالیا بیش از 600 مورد جدید ابتلا به کرونا ثبت شد. وضعیت در بلاروس همچنان آشفته است. معترضان به نتیجه انتخابات هفته پیش برای تجمعات و اعتصاب‌های بیشتر فراخوان دادند. معترضانی که می‌گویند در اعلام نتیجه انتخابات تقلب شده و آنها به چیزی کمتر از کنارگیری الکساندر لوکاشنکو از ریاست جمهوری راضی نمی‌شوند. همزمان نامزد رقیب آقای لوکاشنکو که به لیتوانی گریخته، در پیام ویدیویی به هوادارانش گفته آماده است تا رهبری کشور را به دست بگیرد. فؤاد مسیحا گزارش می‌دهد. معترضان بلاروسی رئیس جمهوری کشور را هو می کنند. صبح امروز الکساندر لوکاشنکو با این بالگرد به کارخانه کامیونسازی ارتش رفت، جایی که کارگران با درخواست کنارگیری او اعتصاب کردند. او آمده بود تا دوباره بگوید با فشار معترضان کنار نخواهد رفت. امروز کارمندان تلویزیون دولتی هم به اعتصاب کنندگان پیوستند. ما می خواهیم به اعتصاب های مسالمت‌آمیز بپیوندیم.
همه میتونن ملحق شن. اینطوری صدامون شنیده میشه. قدرتمنده آخرش میفهمن که دارن با مردم خودشون میجنگن. مردمی عادی که کسی اجیرشون نکرده که بیان اعتراض کنن. کسی کنترلشون نمیکنه. همه خودشون اومدن. از یک هفته پیش که کمیسیون انتخابات بلاروس الکساندر لوکاشنکو را برنده بلامنازع انتخابات اعلام کرد، اوضاع خیابان‌های پایتخت همین است. کشوری که به تعبیر نامزد مخالفان دولت در انتخابات 26 سال است در حلقه بی پایان به دور خود میچرخد. اشاره سویتلانا تیخانوفسکایا که میگوید از ترس جانش به لیتوانی گریخته به 26 سال حکومت الکساندر لوکاشنکو بر بلاروس است. خانم تیخانوفسکایا امروز در پیامی ویدیویی که در کانال یوتیوب همسرش منتشر کرد، گفت حالا که دست سرنوشت او را در خط مقدم نبرد علیه حکومتی به گفته او استبدادی قرار داده، آماده است تا رهبری کشور را به دست بگیرد. آماده پذیرفتن مسئولیت هستم و کشور را در رسیدن به آرامش و حالت عادی رهبری می کنم. همه زندانی های سیاسی را رها می کنیم و در زودترین زمان ممکن چارچوب قانونی و حقوقی یک انتخابات جدید را طرح می ریزیم. انتخاباتی واقعی، منصفانه و شفاف که بدون هیچ اما و اگری از سوی جامعه جهانی پذیرفته شود. الکساندر لوکاشنکو، رهبری که حالا ادامه حکومتش به چالش کشیده شده، هنوز به دو نیرو دلگرم است. یکی ارتش که عمده نیروهایش تا حالا به او وفادار ماندند و دیگری روسیه که آقای لوکاشنکو گفته در برابر مداخله خارجی از او حمایت خواهد کرد. هرچند هم در ارتش کسانی هستند که به مخالفان پیوستند و هم روسیه تا حالا موضع رسمی و مشخصی در برابر اعتراضات بلاروس نگرفته. از جنبه خارجی تا حالا اتحادیه اروپا و آمریکا نتیجه انتخابات را محکوم کردند. و این توییت امروز چارلز مایکل رئیس شورای اروپا که میگوید مردم بلاروس حق دارند رهبر آیندهشان را به دور از خشونت و با آزادی کامل انتخاب کنند. دامینیک راب وزیر خارجه بریتانیا هم امروز در توییتی استفاده از خشونت در برابر معترضان را ترسناک خوانده و گفته کشورش نتیجه انتخابات سراسر تقلب بلاروس را نمیپذیرد. صدای اعتراض ها در بلاروس و بیرون از مرزهای این کشور لحظه به لحظه بیشتر و بلندتر می شود. نمیتونم بی تفاوت باشم. نمیدونم بعضیا چطور میتونن انقدر تنبل باشن و تلویزیون تماشا کنن وقتی که رژیم داره عوض میشه. ما داریم تاریخ رو عوض میکنیم. خون ریخته شده و مردم اینو هیچ وقت فراموش نمیکنن. فعلا اما به نظر میرسد گوش رئیس جمهوری بدهکار این صداها نیست. او امروز پیش از آن که کارخانه کامیونسازی را ترک کند، گفت برای تغییر قانون اساسی از طریق همه پرسی و واگذاری اختیاراتش آماده است. اما خبری از برگزاری دوباره انتخابات نخواهد بود، مگر اینکه معترضان از روی جنازه او رد شوند. فؤاد مسیحا، بی بی سی. فدراسیون جهانی فوتبال فیفا ایران را به پرداخت نزدیک به 6,200,000 یورو در پرونده مربوط به شکایت مارک ویلموت سرمربی سابق تیم این کشور محکوم کرده. این رقم شامل شکایت دستیاران آقای ویلموت نمی شود. فیفا به بی بی سی فارسی گفت این رأی هنوز نهایی نشده و الزام آور نیست. در صورت نهایی شدن رأی ایران می تواند با بردن پرونده به دادگاه عالی ورزش خواهان تغییر رأی شود. پوریا جعفری خبرنگار ورزشی ما در استودیو به ما پیوسته. پوریا، دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ میدونم در تماس بودی با فیفا. این آخرین خبری هست که ما داریم. البته نامه دیگری که الان منتشر شده روی بعضی از وبسایت‌های ایران من نگاه کردم، اونجا گفته که ایران هیچ حق تجدید نظری نخواهد داشت. من وقتی به فیفا زنگ زدم، این خانمی که کار میکنه توی میدیا آفیس، اتفاقا چندین بار باهاش صحبت کردم، گفتش که اجازه بده من با تیم حقوقی خودمون صحبت بکنم. بنابراین این نکته‌ای که در مورد الزام آور بودن و نهایی نشدن رأی هست، بیشتر یک نگرانی که شاید تیم حقوقی فیفا داشته باشه تا اینکه پروسه قانونی خودش رو طی بکنه. ماجرا خیلی بعید به نظر میرسه که این رأی عوض بشه، به خاطر اینکه مشخصا بین 6 میلیون 200 هزار یورو و هیچ یورو فاصله خیلی زیادیه. ولی رقمم خیلی رقم زیادیه با توجه به اینکه آقای ویلموت اصلا چقدر سرمربی تیم ملی بود؟ برای نزدیک 7 ماه سرمربی تیم ملی ایران بودند.
فکر میکنم اگر اشتباه نکنم جمعاً 2 هفته تو ایران نبوده مارک ویلموت. با همه مسابقه ها اینا بخواییم حساب بکنیم میشه گفتش که با دوستانه ها و تمرین ها و جاهای دیگه که رفتن بحرین و عراق و جاهای دیگه که مسافرت کردن جمعاً باید 3 هفته با ایران کار کرده باشه که خب 2 میلیون رو دریافت کرده بود اون موقع حقوق خودش رو برای ماهای اولی از فدراسیون. این 6,200,000 تا 5% مربوط به بهره پولی میشه که ایران نداده و بقیه تا آخر قرارداد اون چیزی که باید پرداخت میشده به ایشون تا پایان سال 2022. چه تأثیری بر فدراسیون فوتبال ایران میتونه بذاره؟ خیلی عجیبه. الان این خبری که بیرون اومده قاعدتا از طرف دبیر کل بیرون اومده. الان فدراسیون، ببخشید واقعا از این واژه استفاده میکنم، یک مقدار بی‌صاحب هست به خاطر اینکه مدت زیادیه که سرپرست فدراسیون، سرپرستی که خودش مجبور بوده که به خاطر مثلا ورود آقای کفواشیان به انتخابات بگه که من اتاق خودم رو خالی میکنم. برای همینه که میگم فدراسیون انگار که هیچ ولی نداره. مهدی تاج مدت هاست که استعفا داده، خودش نمیخواد هیچ مسئولیتی رو در قبال پرونده ویلموت قبول بکنه به خاطر اینکه مشخصا یک سری انتقادات بسیار شدید و متوجه خود مهدی تاج خواهد کرد به خاطر مدل قراردادی که نوشته شده. و قاعدتا الان این اتفاقی که افتاده و خبری که بیرون اومده، چون امروز صبح اینو حداقل ما میدونیم از طرف فیفا که گفته 17 آگوست که امروز هست ابلاغ شده اون رأی کمیته یک نفره مربی و بازیکنها در مورد پرونده ویلموت به فدراسیون فوتبال ایران. دست کی میره رأی قبل از هر کس دیگه؟ دبیر کل، کسی که بعد وظیفه اجرایی داره. یعنی وقتی شما رو محروم میان به دبیر کل میگن که شما چی کار میخواین انجام بدین و قاعدتا از طرف دبیر کل رفته به رسانه ها رسیده. از یه طرف دیگه روی سایت خود فدراسیون صبح اومدن این خبر رو تکذیب کردن. یعنی یک بلبشوی عجیبیه که اصلا معلوم نیست کی داره چی کار میکنه اونجا. متشکرم پوریا جعفری. اما این بخش خبری رو با تصاویری از جشن تولد 38 سالگی مسن‌ترین پاندای بزرگ در اسارت به پایان میبریم. مسئولان باغ وحشی در جنوب غرب چین برای جشن تولد شینشینگ کیکی تدارک دیدند که با غذاهای مورد علاقه‌اش یعنی بامبو و هویج و هندوانه تزین شده بود. بیش از 100 نفر از علاقه‌مندان به پانداها در این جشن تولد شرکت کردند. احتمالاً هم با حفظ فاصله اجتماعی در این مراسم شرکت کردند. به پایان بخش خبری رسیدیم. ممنون از همراهیتون.